پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 10. باز هم بیشتر می‌خواهید، کارهای دیگری برای رسیدن به آن وجود دارد. ممکن است بسیاری از مردم با این 10 مرحله راضی نشده باشند. ممکن است این کارها را بیشتر فلسفه بافی بدانند تا عمل کردی. تصور می‌کنم شناخت فلسفه درست به مهمی عمل کرده است. مردم زیادی وجود دارند که مایلند به جای تفکر دست به عمل بزنند. همچنین بسیارند مردمی که خوب فکر می‌کنند اما عملی ندارند. باید بگویم من ترکیبی از هر دو هستم. من طرفدار افکار جدید و عمل هستم. در مورد آنهایی که عملگرا هستند، من برخی از عملکردهای خودم را در شروع کار به اجمال با آنها سهیم می‌شوم. از آنچه در حال انجامش هستید دست بردارید. به عبارت دیگر به خودتان استراحتی بدهید و یک ارزیابی از اینکه چه چیز برایتان کار می‌کند و چه چیز نمی‌کند پیش خود به عمل آورید. تعریف حماقت چیزی جزی نیست که همان کار گذشته را انجام دهیم و انتظار نتیجه متفاوتی را داشته باشیم. از انجام آنچه در زندگی برایتان کار نمی‌کند و مؤثر نیست دست بردارید و به جستجوی روش‌های جدید بپردازید. در جستجوی ایده‌های جدید باشید. برای یافتن ایده‌های جدید سرمایه‌گذاری من معمولاً به کتاب فروشی می‌روم و به دنبال کتاب‌هایی با موضوعات متفاوت و منحصر به فرد می‌گردم. نام آنان را قواعد یا دستورالعمل‌ها می‌گذارم. کتاب‌هایی در مورد چگونه فلان کار را بکنیم خریداری می‌کنم که در آن دستورالعمل‌هایی داشته باشد که تاکنون درباره‌اش نمی‌دانستم. به عنوان نمونه در کتاب فروشی کتاب راه حل 16% اثر جوئل ماسکویچ را یافتم. کتاب را خریدم و خواندم. عمل کنید. پنجشنبه بعد از آن من دقیقاً به گفته‌های کتاب عمل کردم، گام به گام. همچنین طبق گفته‌های کتاب معاملات با صرفه و مناسبی در خصوص مستغلات در دفاتر وکلا و بانک‌ها انجام دادم. غالب مردم به گفته‌های کتاب عمل نمی‌کنند یا به دیگران اجازه می‌دهند ذهن آنان را از دستورالعمل‌ها و فرمول‌های جدیدی که فرا گرفته‌اند منحرف نمایند. همسایه‌ام برایم توضیح داد که چرا 16% کار نمی‌کند. من به حرفش گوش ندادم، زیرا خودش هرگز به آن عمل نکرده بود. افرادی را بیابید که آنچه را شما مایل به انجامش هستید قبلا انجام داده باشند. آنان را به نهار دعوت کنید و از ایشان در خصوص نصایح سودمند و نکات و رسوم ریز تجارت سوال کنید. برای گرفتن تأدیه وثیقه مالیاتی 16% من به اداره مالیاتی منطقه من مراجعه کردم و در آنجا کارمندی را یافتم که متوجه شدم اون نیز روی وثیقه مالیاتی سرمایه گذاری کرده است. بلافاصله او را به نهار دعوت کردم. او از اینکه همه اطلاعات خود و چگونگی دستیابی به آن را برای من بگوید به هیجان آمده بود. پس از نهار او تمام بعد از ظهر خود را صرف این کرد که همه چیز را به من نشان بدهد. روز آینده من با کمک او 2 دارایی ارزشمند یافتم و تاکنون سودی 16% از آن به دست آورده ام. خواندن کتاب 1 روز طول کشید. 1 روز عمل کردن به آن وقت برد. 1 ساعت نهار وقت گرفت و 1 روز دیگر به دست آوردن 2 معامله بزرگ وقت بود. کلاس‌های متعدد بردارید و نوار بخرید. من دائما روزنامه‌ها را برای یافتن کلاس‌ها و دوره‌های جدید و جالب زیر و رو می‌کنم. بسیاری از آنها رایگان یا بسیار ارزان هستند. همچنین رقم زیادی برای گذراندن سمینارهایی که مایلم از موضوعاتشان چیزهایی یاد بگیرم خرج می‌کنم. اگر من در رفاه هستم و از داشتن شغل بی‌نیازم، علتش به سادگی این است که کلاس‌های متعددی را گذرانده‌ام. دوستانی دارم که این کلاس‌ها را نگذرانده‌اند و به من می‌گویند که دارم پولم را تلف می‌کنم. با این وجود آنان هنوز سر کارهای قبلیشان هستند. پیشنهادات زیادی بدهید. هر زمان بخواهم ملکی را خریداری کنم، بر دارایی‌ها و املاک زیاد دیگری نگاه می‌کنم و سپس پیشنهادی می‌دهم. اگر شما می‌دانید پیشنهاد درست کدام است، من هم می‌دانم. این کار بنگاه‌های معاملات مسکن است. آنها هم پیشنهاد می‌دهند. من حداقل کار را انجام می‌دهم. یکی از دوستانم از من خواهش کرد به او نشان بدهم که چگونه می‌تواند یک مجتمع آپارتمانی خریداری کند. در شنبه روزی من، او و وکیلش 3 نفری عازم بازدید از 6 ملک آپارتمانی شدیم. 4 تایشان بی ارزش بودند ولی 2 تای دیگر بد نبود. به دوستم گفتم برای هر 6 تایشان پیشنهادش را نوشته و نصف رقم پیشنهادی مالک را برای خرید مطرح سازد. او و وکیلش تقریبا داشتند سکته می‌کردند. آنها معتقد بودند که این کار بی‌ادبی است و باعث رنجش مالک خواهد شد. اما من قلباً معتقد بودم که وکیل چندان به انجام آن کار سخت راغب نیست. بنابراین هیچ کاری نکردند و راهی یافتن معاملات بهتری شدند. هرگز هیچ پیشنهادی مطرح نشد و آن خانم هنوز به دنبال معامله خوب با قیمت مناسب است. خب مطمئنا شما هم تا زمانی که طرف دیگری برای معامله نداشته باشید نخواهید فهمید قیمت مناسب کدام است. بیشتر فروشندگان رقم زیادی طلب می کنند.
به ندرت پیش می آید که فروشنده‌ای قیمت زیر ارزش ملک خود پیشنهاد کند. نتیجه اخلاقی داستان: پیشنهاد دهید. افرادی که سرمایه گذار نیستند نمی‌دانند تلاش برای فروش جنسشان چه احساسی دارد. من تکه زمینی داشتم که ماها در صدد فروشش بودم. ممکن بود به هر پیشنهادی روی خوش نشان دهم. برایم اهمیت نداشت چقدر رقم پایین باشد. ممکن بود به ازایش فقط 10 خوک به من پیشنهاد دهند و من از آن خوشحال شوم. نه به خاطر پیشنهادشان، بلکه به این دلیل که کسی از آن ملک خوشش آمده بود. امکان هم داشت با تعویض آن با یک مزرعه پر از خوک نیز مخالفت نمایم. این بستگی به چگونگی تأثیر معامله داشت. خرید و فروش یک تفریح است. این را از خاطر نبرید. نوعی تفریح و بازی است. شما پیشنهاد دهید، ممکن است بعضی‌ها آن را بپذیرند. من همیشه پیشنهاداتی می‌دهم که شروط تعلل و گریز در آنها وجود داشته باشد. در مورد مستقلات پیشنهادم را با عبارات زیر مطرح می‌کنم. به شرط اینکه شریکم موافقت کند. اما هرگز ذکر نمی‌کنم که شریک کاریم چه کسی است. بیشتر مردم نمی‌دانند که شریکم گربه ام است. اگر آنان پیشنهاد مرا پذیرفتند و من مایل به انجام این معامله نبودم، فوراً زنگی به منزلم زده و با گربه ام در این مورد صحبت می‌کنم. من این عبارات الکی و بی‌معنی را به کار بردم تا نشان دهم چقدر این بازی الکی و آسان است. بسیاری از مردم کارها را بیهوده مشکل و پیچیده می‌کنند. یافتن یک معامله خوب، یک تجارت مناسب، افراد درست، سرمایه‌گذارهای خوب یا هر چیز دیگر که فکر کنید، درست مانند یک قرار ملاقات گذاشتن ساده است. فقط باید وارد بازار شوید، با عده زیادی گفتگو کنید، پیشنهادات بسیاری ارائه دهید، با پیشنهادات متقابلی برخورد کنید، وارد مذاکره شوید، امتناع ورزید و قبول کنید. مردمی را میشناسم که تک و تنها در خانهشان نشسته و منتظر تلفنند که زنگ بزند. اما پس از سیدنی کرافورد یا تام کروز شما تصور میکنم بهترین شخص خودتان باشید که برخیزید و راهی بازار شوید، حتی اگر این بازار فقط یک سوپرمارکت باشد. جستجو، پیشنهاد، مذاکره، امتناع و پذیرش بخش‌های مختلف پروسه‌های زندگی هستند. پیاده، سواره یا تفریحی ماهی یک بار به مدت 10 دقیقه در منطقه خاصی پرسه بزنید. من برخی از بهترین املاک و زمین‌هایم را در حین پیاده روی یافتم. ممکن است منطقه‌ای در همسایگیم را به مدت 1 سال برای پیاده روی برگزینم. آنچه به دنبالش هستم یافتن یک تغییر است. برای اینکه در آن محل یک معامله سودآور اتفاق بیفتد به 2 عنصر نیاز است: معامله و تغییر. معاملات زیاد هستند، اما این تغییر است که موجب می شود یک معامله به یک موقعیت سودآور بدل شود. بنابراین هنگامی که به پرسه زدن مشغولم، محلهایی را در همسایگیم برای پیاده روی برمیگزینم که به سرمایه گذاری در آنها علاقه‌مند باشم. تکرار پیاده روی در آن محلها باعث می شود متوجه تفاوت‌های جزئی آنها بشوم. به علامت فروش خانه‌هایی که مدت‌ها تابلوی فروش بر سردرشان باقی مانده است توجه خاص می‌کنم. احتمالاً فروشنده مصرراً خواهان معامله است. صبر می‌کنم تا کامیونی از آنجا عبور کند یا آدمی از آن خانه‌ها داخل و خارج بشود. آنگاه می‌ایستم و با راننده کامیون یا پستچی محل صحبت می‌کنم. اعجاب انگیز است که اطلاعات آنان از منطقه چقدر بالاست. یک بار منطقه بدی را پیدا کردم، از آن مناطقی که اخبار پیرامونش همه را فراری می‌داد. در طول 1 سال گاه به گاه به آنجا سر می زدم و در انتظار علامتی چیزی بودم که خبری از تغییری در جهت بهتر شدن بدهد. با دلالان خرده فروش املاک، خصوصا جدیدترهایشان صحبت کردم و دریافتم که چرا در آن مکان مستقر شده اند. این کار فقط دقایق کوتاه در ماه وقتم را می گرفت و من غالبا در حین کارهای دیگرم آن را نیز انجام می دادم. مثلا هنگام انجام تمرینات ورزشی یا رفت و برگشت به فروشگاه ها. در مورد سهام، من کتاب پیتر لینچ به نام شکست وال استریت را به خاطر فرمولی که ارائه می‌دهد تا بتوانیم سهام‌هایی را که ارزشش بالا می‌رود انتخاب کنیم دوست دارم. دریافتم که اصول یافتن ارزش صرف نظر از اینکه در مورد مستقلات یا سهام یا میچال فاند یا شرکت‌های جدید و یا حیوان خانگی جدید یا منزل جدید یا همسر جدید و یا حتی یک معامله در خصوص یک پودر لباسشویی باشد، همگی مشابه است. به هر صورت پروسه‌اش همیشه مشابه است و شما باید بدانید در جستجوی چه چیزی هستید با آنگاه بیرون رفته به دنبالش بگردید. چرا مصرف کنندگان همواره فقیر خواهند ماند؟ هنگامی که یک سوپرمارکت جنسی را حراج کرده باشد، مثلا کاغذ توالت، مصرف کنندگان برای خرید هجوم آورده و مقادیر زیادی از آن کالا را خریده و ذخیره می‌کنند. اما هرگاه بازار سهام حراج کند، غالب آنان میگویند که این کار به دلیل ورشکستگی صورت گرفته و یا عملی اصلاحی است که به منظور تداوم انجام میگیرد. در نتیجه از آن میگریزند. وقتی سوپرمارکتی قیمت‌هایش را بالا میبرد،
مصرف کنندگان از جاهای دیگر خرید می کنند، اما وقتی بازار سهام قیمت‌هایش را بالا می برد، مصرف کنندگان شروع به خرید سهام می کنند. به دنبال مکان‌های مناسب باشید. یکی از همسایه‌هایم ملک مشاعی به قیمت $100,000 خرید. من ملک مشاع دیگری درست مشابه مال او در همسایگیش خریدم به قیمت $50,000. او گفت که منتظر است قیمت‌ها بالا بکشد. جواب دادم سود را هنگام خرید زمین میبرند، نه هنگام فروش آن. او این ملک را از دلال مسکنی که هیچ دارایی شخصی نداشت خریداری کرده بود. من ملکم را در بخش فروش گرویی یک بانک یافته و خریداری کرده بودم. من $500 خرج کلاسی کرده بودم که این کار را به من آموزش دهد. همسایه‌ام اعتقاد داشت که $500 برای کلاس آموزش سرمایه‌گذاری در مستغلات خیلی گران است. او گفت که از عهده این رقم بر نمی آید و وقتش را هم ندارد. بنابراین هنوز در انتظار بالا رفتن قیمت هاست. من اول به دنبال افرادی می گردم که تمایل به خرید دارند و سپس به جستجوی آنهایی که مایل به فروشند. یکی از دوستانم در جستجوی قطع زمینی با مشخصات خاص بود. هم پولش را داشت و هم وقتش کم بود. من زمینی پیدا کردم که بزرگتر از اندازه مورد نظر او بود. با استفاده از قرارداد اختیار معامله آن را به تصرف خود درآوردم. آنگاه زنگی به دوستم زده و او خواستار قطعه‌ای از آن شد. من قطعه مورد نظرش را به او فروختم و سپس کل زمین را خریداری کردم و قسمت باقی مانده را که به رایگان برایم تمام شده بود برای خودم نگه داشتم. نتیجه اخلاقی داستان: یک کیک بخرید و سپس آن را تکه تکه کنید. غالب مردم در جستجوی چیزی هستند که استطاعتش را دارند، بنابراین بسیار کوچک نگاه می‌کنند. آنان فقط تکه‌ای از کیک را می‌خرند، بنابراین مجبور می‌شوند برای مقدار کمتر پول بیشتری بپردازند. آنها که کوچک فکر می‌کنند تعهدات بزرگ را بر نمی‌دارند و بالطبع تغییرات بزرگی نیز در زندگی ندارند. اگر می‌خواهید پولدار شوید، نخست بزرگ فکر کنید. خرده فروشان عاشق تخفیف دادن به خریداران عمده هستند. علتش ساده است، زیرا اکثر کسبه و بازاریان مصرف کنندگان بزرگ و خریداران عمده را دوست دارند. پس حتی اگر شما کوچک هستید، باز هم همیشه قادرید بزرگ فکر کنید. زمانی که شرکت من برای خرید کامپیوتر با بازار وارد صحبت شده بود، من به تعدادی از دوستانم تلفن زده و پرسیدم آیا آنها نیز مایل به خرید کامپیوتر هستند یا خیر. آنگاه ما به فروشندگان مختلفی مراجعه کردیم و مذاکرات زیادی انجام دادیم، زیرا خواستار خرید مقادیر بالایی بودیم و در نتیجه تخفیف خوبی نصیبمان میشد. من عین این کار را برای خرید سهام نیز انجام میدهم. مردم کوچک میمانند، زیرا کوچک فکر میکنند و تنها عمل میکنند یا اصلا عمل نمیکنند. از تاریخ یاد بگیرید. تمام شرکت‌های بزرگی که در بازار بورس اوراق بهادار هستند، در ابتدای کار شرکت‌های کوچکی بودند. کلونل ساندرز تا پیش از 60 سالگی، یعنی پیش از اینکه همه چیز خود را از دست بدهد، پولدار نشد، ولی در مقابل بیل گیتس پیش از 30 سالگی پولدارترین مرد جهان شد. عمل کردن همیشه بر عمل نکردن ارجحیت دارد. من کارهای اندکی تا به حال انجام داده ام و تصمیم دارم باز هم برای شناخت موقعیت‌ها انجام بدهم. مهمترین عبارات انجام داده ام و انجام میدهم است. همانطور که بارها و بارها در طول کتاب تکرار شد، شما باید بتوانید پیش از دستیابی به پاداش مالی کارتان دست به عمل بزنید. پس همکنون دست به کار شوید.